هیچ مردی در این جهان نیست که دختر مرا یخ کند. هر کسی بتواند دختر من را یخ کند، پادشاه بعدی این امپراتوری می شود. من آماده هستم تا شادوخت را یخ بکنم و پادشاه بعدی این امپراتوری شم. اما یک شرط دارم، اگر نتوانی دخترم را یخ بکنی، کیرت با شمشیر بریده می شود. نجاتی تو دیوانه شدی به خاطر یک تاج و تخت، تو میخوای از کیر خود بگذری. راست میگه بدون کیر زندگی برات معنی نخواهد داشت. اینها را از قصر بیرون بکنید، برید در همه جا اعلام بکنید این خبر را و یک مرد قوی پیدا بکنید. خاله فریده خبر شدی پادشاه بعدی قرار است تعیین شود، اما شرط گذاشتن که پادشاه باید قوی باشد و شادخت را یخ بکند. جدی میگی؟ به نظرم در این قبیله فقط 2 مرد است که میتواند یخش بکنه. کی هستند؟ ایمان بزگای و دیگرش مزمل کوسلیس. شکر خدایا که بز است، اگر نیم ایمان کوچولوی خدا در کجا آرامش میکردم. ایمان بچیم تو مرا عادت دادی در بزگایی، بچیش تو یک کار کوم و دختر پادشاه رو یک بار بگه پادشاه میشه بخیر. این بچه خود زیاد قوی معلوم نمیشه، به نظر این بچه میخواد بمیرد. پدرجان این پسر خیلی مشهور است. بگازیگاه 1000 باز گایده، شاید بتوانم منو نیز بگاید. یک فرصت بده. درست است، ببره این بچی خره ده عطاقت و نشان بتی یک نان چند فطیر میشه. کیشلوبزه نکاری نکردیم، برای چرا میبرین؟ کجاستی خدیجه من آمدم؟ کجاستی خدیجه من آمدم؟ سلام، خبر شدم که اعلان کردین کسی که دختر شما را یخ بکنه پادشاه بعدی این امپراتوری می شود. تو دیگه کدام گو هستی؟ قواریت دیدی اولاد کوسی امادی اینجا خدیجه را بگای و پادشاه شوی. تو هنوز نام من را نشنیدی؟ نام من مزمل کوسلیس است. تا حالا اقسم کوسی در دنیا نیامده که در مقابل من طاقت بکنه. پدرجان یک بار فرصت به تیم جوان است، دلش نمانه. باشه دخترم ببرش داخل اتاق و کیرشه بشکنن. خاندان تو کوس لیس را گایم، این دختر کوس نداره تونل سالنگ داره 10 زیرش. دوستت دارم. نه منم. دخترها خبر شدین که دختر پادشاه مزمل کوسلیس 10 روز شده در اتاق است و تالی از اتاق نبرآمده. به نظر شما یخش کرده؟ کاش ما را هم دعوت میکرد. بوزگای بچیم تو 1 دقیقه دوام نی آوردی، اما کوسلیس 10 روز از داخل رفته تا حالا نبرآمده. به نظرم یک بار داخل اتاق بریم ببینیم بیزو دیگه کیری ندی. از چی میترسی؟ محافظا برید به پدرم خبر بدید که مزمل کوسلیس با چوله کوچکش 10 روز دوام آورد و فوت کرد. چی شده پسرم؟ چرا گریه داری؟ من دختر پادشاه را یخ نتوانستم و پادشاه چول من را برید.